بود یکی نبود. غیر از خدا همه بودن. یه بچه بود که فکر میکرد خداست، ولی نبود. شاید هم بود. آخه تو دنیای اون همه انگار اونو میپرستیدن، همه خیلی دوستش داشتن، همه هر کاری که میکرد سعی تشویقش میکردن، واسش دست میزدن، تحسینش میکردن. لازم نبود کاری کنه تا دوست داشته باشه. پس اون حداقل تو دنیای خودش خدا بود. اما قرار نبود همیشه یه بچه بمونه. اون بزرگ شد، بزرگتر شد. بعد بذارین اینجا بعد قصه رو خودم واسهتون بگم. دیگه کسی دوستش نداشت. دیگه خبری از تشویق و تحسینای الکی نبود. انگار باید یه کاری میکرد تا بقیه دوستش داشته باشن. اون عشق و توجهی که بدون شرط بهش میدادن دیگه تموم شده بود. انگار که هنوز آمادگی دنیای بزرگسالی رو نداشت. تو دنیای بزرگسالی اینجوری نیست که تو هر کاری بکنی تشویقت کنم میگم به به آفرین. نه، تو دنیای بزرگسالی بعد وقتی تو رو دوست دارن، فقط وقتی تو رو میپذیرنت واسه یه نفعی داشته باشی. و خب اینو اون موقع فهمیده بود. پس شروع کرد هر کاری انجام دادن تا بقیه اونو بپذیرن و دوستش داشته باشن. شده بود اون آدم حرف گوش کن خانواده که باعث افتخار خانواده است. هر کسی دوست داره یه همچین بچه‌ای داشته باشه، توی درسش موفق باشه، بره اون رشته‌ای که خانواده‌اش میگن، اون کارایی بکنه که بقیه میگن، توی مدرسه، توی خونه، توی فامیل، خلاصه هر کاری میکرد که بقیه بپذیرنش. اما شاید بپرسی خب این وسط تکلیف خودش چی میشه؟ پس چیزی که خودش دوست داشت چی؟ کاری که خودش دوست داشت انجام بده چی؟ اون خود واقعیشو یه گوشه تاریک از ذهنش حبس کرده بود تا یه وقت سر و کله‌اش پیدا نشه و همه چی رو خراب کنه. و خب با این کارش خیلی خود واقعیشو اذیت کرد. تا اینکه یه روز توی همه این چیزا شکست بود. یعنی به خودش اومد دید دیگه نه فرزند محبوب خانواده است، نه تو مدرسه درسش خوبه، نه دیگه دوستی داره، نه رفیقی، تنهاست. هیچکی انگار نمیخوادش. انگار هرچی تلاش کرد که یکی بپذیرتش، کسی دوستش داشته باشه، همه اونا بیفایده بود. اونجا بود که فهمید حالا نه دیگه بقیه رو داره، نه حتی دیگه خود واقعیش دوستش داره. تو این مدت هم البته خود واقعیش بیکار نشسته بود. اونم نقشه انتقام تو سرش داشت. اونم میخواست اونقدر قوی بشه که بتونه از اون زندان فرار کنه و حساب این آدم خوب و محبوب برسه. حق داشت. فکر کن همه عمرتو یه جا زندانی باشی و صدات به گوش هیچکی نرسه، هیچ کاری نتونی بکنی. خب معلومه که هر روز سیاه و سیاه تر میشه. تا اینکه یه روز انقدر این خشم اونو گنده تر کرد تا تبدیل به یه هیولای بزرگ شد
و قفسش رو شکست و از قفسش اومد بیرون. حالا دیگه اون آدم 2 نفر. یکی خود واقعیش که انقدر سیاه شده بود، پر از خشم و کینه که نمیخواست سر به تنه هیچکی باشه. حق داشت. این همه توی زندون مونده بود، هیچ کاری نمیتونست بکنه. حالا وقت انتقام بود. و یکی هم اون نقابی که از خودش ساخته بود، آدمی که واسه بقیه هر کاری میکنه، همیشه فداکاری میکنه، همیشه بقیه رو تو اولویتش قرار میده و حسابی به عنوان مادر برای همه مادری میکنه و از خود گذشتگی میکنه. به نظر شما این 2 نفر میتونستن با هم دیگه داخل بدن با هم کنار بیان؟ من که بعید میدونم. یکی از این 2 نفر بعد از بین میره، ولی نابودی هر کدوم از اونا به تنهایی به معنی نابودی جفتشون بود، چون اونا جفتشون یه نفرن. سه‌شنبه 9 مرداد 1403. اگه تن من وطن من باشه، الان تو مغزم جنگ داخلیه. یه کشور با یه لشکر میتونه جلوی یه دنیا وایسه و مرزاشو حفظ کنه. ولی فقط یه جنگ داخلی میتونه همون کشور رو به 100 تا تیکه تجزیه کنه.